Yaman üstüne değil. Bak. بفرمایید قرار بفرمایید قرار در مکتب بفرمایید çok güzel özellikle
بگیر بخوریم شما هم foto. Era mio. Siete.
یاد چرخره دوتاش محسن تو شیرین ملک جونم داشت بفرمایید. یه آقای در ببینه. یه دونه شکره آبلانم تو شیرین ملک جونم داشت بفرمایید. سنتی آب بره در آب. باش چیزم بابا